دخترم امروز اومدیم با هم باغ گل‌های شیراز رو ببینیم. این باغ رو سال 1398 در یه روز شیراز افتتاحش کردن. اینجا روی یه تپه است که ویوی خیلی قشنگی داره، پر از گل‌های مختلف مثل رز، یاس و درخت‌های مختلف مثل انگور، انار، گردو و خیلی از گل‌ها و درخت‌های دیگر. بهتره که با هم بریم ببینیم، ولی قبل از اون شما یادتون نره که لایک، شیر و سابسکرایب کنید و مثل همیشه لطفاً برام نظرتون رو کامنت کنید و توی کامنت‌ها برام بنویسید که دوست دارین جای بعدی رو که با هم می‌بینیم کجا باشه. اینجا منطقه دینکان و محله منصورآباد شیراز هست و امروز اومدیم با هم یکی از اماکن تازه تأسیس شیراز رو ببینیم. از همون لحظه اول وقتی به در ورودی نگاه میکنیم متوجه میشیم که برای معماری و ساخت اینجا زمان و فکر گذاشتن، چون که در ورودی و سنگفرش‌های کف با تمام ظرافت و تمیزکاریشون حس طبیعت رو به ما میرسونه و بعد از اونم پوشش‌های گیاهی رو میبینیم که تکمیل کننده این احساس هست. همونجوری که گفتم باغ گل‌ها یکی از باغ‌های تازه تأسیس شیراز یا همون شهر بهار و نارنج هست که توی محله منصورآباد و روی یه تپه بزرگی به تقریبا مساحت 3.5 هکتار درست شده. اینجا از اون دسته باغ هاست که از طلوع تا غروبش واقعاً دیدنی هست. از اونجایی که شیراز شهر 4 فصلی هست، شما هر زمانی که اینجا بیاین این باغ زیبایی های خاص خودش رو داره. اما پیشنهاد من فصل اردیبهشت هست. تنوع گل توی این باغ خیلی زیاده. از اول ورودی که گل‌های زینتی رو میشه دید تا انواع رزها، گل آبشار طلایی و انواع گل‌های خوشگل دیگه توی این باغ و فصل‌های مختلف اون حتی بعضی از گیاهای دارویی رو میشه دید. البته همونجوری که گفتم اینجا درخت‌های خیلی متنوعی هم هست و اینکه اینجا به جز زیبایی گل و گیاهای رنگارنگش امکانات رفاهی مثل کافی شاپ رو هم داره.
وسط باغ گلها دریاچه خیلی خوشگلی با چرخاب و بالای دریاچه آبشار سنگی قشنگی ساختن که وقتی توی فصل بهار اینجا بیاین داخل دریاچه آب هست و حس خیلی خوبی از طبیعت رو داره که میشه واقعا ازش لذت برد و حتی شنیدن صدای نسیم باد توی درخت‌ها و گیاه‌ها کنار آواز پرنده ها به آدم آرامش عجیبی میده که باید تجربهش کرد. شما هر روز از ساعت 6 صبح تا 8 شب میتونید به اینجا بیاین و از هوای تمیز و طبیعت واقعا زیبای باغ استفاده کنید و لذت ببرید. البته امیدوارم توی حفظ و نگهداری گیاه‌ها و تمیزی باغ همه تلاشتون رو بکنید تا اینجا هر روز قشنگتر و سرسبزتر از قبلش و موندگارتر بشه. امیدوارم در کنار من از دیدن باغ گلهای شیراز لذت برده باشید. لایک، شیر و سابسکرایب یادتون نره و لطفاً برام توی کامنت ها بنویسید دوست دارید جای بعدی که با هم میبینیم کجا باشه؟